بینندگان عزیز سلام، امروز دوشنبه 19 ماه جوزای سال 1393 خورشیدی که برابر می شود با 9 ماه جون سال 2014 میلادی. با مجموعه از تازه ترین خبرهای غزنی، افغانستان و جهان تا این ساعت خوش آمدید. در نخست سرخط خبرها، کشته شدن 15 تن از مخالفان مسلح دولت در غزنی، زخم برداشتن فرمانده پلیس ولسوالی مقر غزنی با 5 محافظش در اثر انفجار ماین، و رخصتی عمومی یک هفتهی دانش آموزان مکاتب از سوی وزارت معارف کشور. حال هم مشروع خبرها، گوینده توریال افغان. بسم الله الرحمن الرحیم. فرمانده پلیس ولسوالی مقر ولایت غزنی با 5 محافظش زخم برداشتند. فرمانده پلیس ولسوالی مقر غزنی با 5 محافظش در یک انفجار زخمی شدند. مسئولان محلی غزنی میگویند که مخالفان مسلح دولت بامداد روز دوشنبه حملاتشان را بالای یک تعداد از پوسته های امنیتی ولسوالی جغتو آغاز نمودند. با گفته این مسئولان، زمانی که حاجی محمد قمندان امنیه ولسوالی مقر همراه با محافظین خود به کمک همکارانش به طرف ولسوالی جغتو روان بودند، در مسیر راه انفجار رخ داده است. جزئیات بیشتر این خبر در گزارش شکیلا مرید. با گفته منبع، در این انفجار حاجی محمد قمندان امنیه مقر با 5 محافظش زخم برداشته است. در این حادثه یک موتر و 2 موتورسیکل از بین رفته است. گفته می شود که قمندان امنیه مقر با سایر همکارانش به شفاخانه منتقل داده شد و وضعیت صحی آنان خوب می باشد. طالبان مسلح تا اکنون در مورد ابراز نظر نکرده اند. 3 روز قبل قمندان امنیه ولسوالی واغظ همراه با 3 محافظش در نتیجه یک انفجار کشته شد. در یک عملیات نیروهای مشترک امنیتی افغان در ساحات زیوج و قلاغج مرکز غزنی، 15 تن از مخالفان مسلح دولت با شمول یک فرمانده آنان کشته شد. این مطلب از سوی فرماندهی پلیس غزنی انتشار یافته است. جنرال زلاور زاهد، فرمانده پلیس غزنی، به تلویزیون غزنویان میگوید که در یک عملیات نیروهای پلیس ملی، ارتش ملی، امنیت ملی و قیام مردمی در ساحات زیوج و قلاغج مرکز غزنی، 15 تن از مخالفان مسلح دولت به شمول یک فرماندهشان کشته شدند. منبع می افزاید که در این عملیات تعدادی از جنگ افزارهای سبک و سنگین همراه با 6 اراده موتورسیکل به دست نیروهای امنیتی افتاده است. طالبان مسلح تاکنون در این مورد چیزی نگفتند. نیروهای امنیتی غزنی امروز در سایه زیوج و کلاغچ عملیات داشتند. اردوی ملی، امنیت ملی، پلیس ملی، پلیس محلی، قیام مردمی که در نتیجه عملیات تقریبا تعداد 15 نفر دشمن کشته شدند که جسدهایشان در میدان معرکه ماندند. 2 میل پیکا، 1 میل راکت، 4 میل کلاشینکوف، مخابره از یا 6 اراده موتورسیکل. از سوی هم فرماندهی پلیس غزنی از بازداشت یک تن با شداری زنانه که مصروف فعالیت‌های ضد دولتی بود از سوی نیروهای محافظت عامه خبر می‌دهد و می‌گوید که این مرد با استفاده از شداری زنانه ماین‌های مغناطیسی یا چسبکی را در موتورهای نظامیان و غیر نظامیان نصب می‌کرده است. فرمانده پلیس غزنی می‌گوید که نیروهای محافظت عامه موفق به بازداشت این فرد گردیدند. کسی هستند که اینا ماینای مغناطیسی یا ماینای چسبکی را از امی چادری و از این چیزا استفاده میکردن، در موتورهای مردمی ملکی یا موتورهای دولتی اینا را بسته میکردن که خوشبختانه امروز توسط پلیس قهرمان و شجاع پلیس امن و نظم عامه گرفتار شدن. آقای زاهد در سخنانش از تکمیل پروسه انتقال موادهای انتخاباتی نیز سخن میزند و میگوید که دور دوم انتخابات ریاست جمهوری برخلاف دور اول انتخابات ریاست جمهوری و شوراهای ولایتی از طریق زمین اکمال می شود و این خود نشان دهنده موفقیت نیروهای امنیتی است نسبت به دور اول انتخابات ریاست جمهوری و شوراهای ولایتی.
مواد انتخاباتی به همه ولسوالی ها انتقال شدن، حتی به ولسوالی هایی که در دور اول از طریق هوا اکمال شده بود، این بار از طریق زمین اکمال شده که ولسوالی ناور، ولسوالی جغتو، ولسوالی رشیدان ما نام برده میتانیم. یعنی ما در بین خود هماهنگ هستیم و اکمال هستیم از نگاه پرسنل، از نگاه تجهیزات. سروش آزازوی گزارش میداد بیش از 90 تن از ورزشکاران زیر سن 19 سال رشته ورزشی کانفوتوای شهر غزنی در یک در مسابقات این ورزش که از سوی آمریت المپیک و فدراسیون کانفوتوای شهر غزنی به راه انداخته شده بود اشتراک نمودند. سروش آزازوی با جزئیات بیشتر این خبر. استاد پادشاهخان حزبر عامر اداره ورزشی ولایت غزنی به تلویزیون غزنویان میگوید در یک دور مسابقات که به هدف انتخاب ورزشکاران برتر کانفوتوای شهر غزنی برای اشتراک در مسابقات ملی راه اندازی گردیده است، 93 تن از ورزشکاران زیر سن 19 سال از 10 مکتب ورزشی اشتراک کردند که در پایان این مسابقات 12 تن از ورزشکاران توانستند جواز حضور در مسابقات ملی را که بعد از ماه مبارک رمضان در مرکز راه اندازی میگردد از آن خود نمایند. تیمی که در اینجا انتخاب میشن به تعداد 12 نفر جوانی که در این مسابقات انتخاب میشن، اونا زیر قرنطینه یکی از استادای مجرب رشته کنفوتوا تمریناتشان آغاز میشه، اونا در قرنطینه میرن و تا زمانی که به مسابقات نزدیک شوه تمریناتشان زیر نظر ترینرهای مجرب کنفوتوا است. امیدوار هستم که انشاءالله در مسابقاتی که حضور پیدا میکنن یک دستاورد بسیار خوب را برای غزنه زیبا برمغان. با اظهار سپاس از شما بینندگان عزیز و تمامی همکارانم در استودیوی خبر، این بود مجموعه از تازه‌ترین خبرهای غزنی، افغانستان و جهان از شبکه تلویزیون غزنویان. از شما دعوت میکنم که بیننده و شنونده برنامه‌های بعدی رادیو تلویزیون غزنویان نیز باشید. وقتتان خوش. الله نگهدار.